این به یه جایی میرسیم که درباره فرهنگ غرب به صورت جدی میتونیم قضاوت بکنیم و این قضاوت رو به گوش هم برسونیم. از این نظر به اصطلاح شنیدن صدا، شنواندن به اصطلاح صدای فرهنگ ایران در خارج از ایران یک مقوله فوق العاده جدیه. به نظر من اگر شما ادبیات آمریکای لاتین رو، رمان آمریکای لاتین رو از الان حذف بکنین، یکی از بزرگترین کمبودها احساس خواهد شد در غرب. و به همون صورت اگر شما ادبیات ایران رو که الان محذوفه، هرگز به چشم نمیاد، دیده نمیشه، درسته؟ اگر شما فیلم ایران رو از جهان سینمای امروز حذف بکنین، یک کمبود حس خواهد شد. ولی یک کمبود گنده تر در فرهنگ جهان وجود داره در ارتباط با فرهنگ ما، اونم اینه که رمان فارسی و شعر فارسی صدایی که داره به مراتب قوی تر از صدای امروز آمریکای لاتین و به مراتب قوی تر از شعر انگلیسی، یعنی گسترده ترین شعریه که امروز وجود داره. و این مایه تأسفه که اغلب این چیزهایی که مراکز خاورمیانه که در دنیا به صورت دکانهای عجیب غریب باز شدن، هیچ کدومشون حاضر نیستن که به این قضیه اون سرویس واقعی رو بدن و واقعا همشون زندگیشون از این راه تأمین میشه، ولی هرگز امکان این رو نمیدن، نه زبان درست حسابی بلدن. انگلیسی که می نویسن واقعا در سطح پایینه، فرانسه‌ای که می نویسن در سطح پایینه، آلمانی که می نویسن در سطح پایینه، هرگز سرویس ندادن به ادبیات جدی ما. و در نتیجه حتی مثلا بوفکورش هم در واقع محروم از اون معروفیتیه که قاعدتا باید داشته باشه و بقیه کارام همینطور. و این یک مسئله خیلی جدیه که من عرض کردم. من دیگه عرضی ندارم و دوست دارم که اگر دوستان سوالی دارن با کمال میل در اختیارشون هستم و جواب خواهم داد. من خواهش میکنم دوستانی که سوال دارن از این میکروفون اینجا استفاده کنن و حالا اگر کسی بخواد میتونم بنویسم اسمشون رو که سوال خواهش بود. مطلبی که خدمتتون عرض کردم بودم اشاره فرمید، بعد اینکه شعر رو میخونید از من سوال خواهید کرد، اگر هنوز بر نظرتون هستید بر من حاضرم جواب بدید. سوال من، جناب علی شاعر، نویسنده، سخنسرا هستید، متفکر هستید، بنابراین در جامعه ما جهتساز هستید. ما به این مسئله به عنوان ایرانی خیلی اهمیت و ارزش قائل هستیم. در این سخنرانی امشب با شعری از مولانا شروع کردید، از حافظ صحبت کردید، بعد در شعرتون این فراز اومد: گرچه روحم تبلور ایرانی است. و باز درباره زبان فارسی، به استواری و محکم بودن زبان فارسی و تفوقش بر زبان‌های همسایه اشاره فرمودید که بدون تردید همینطوره. هیچ زبانی به اندازه زبان فارسی شعر نداره و جناب علی بهتر آگاهید. بنابراین با این اهمیتی که برای جناب علی قائل هستیم همه ما، برای من این سوال مطرحه: شما در مقدمه کتاب ظل الله و در صفحه 165 کتاب در انقلاب ایران
چه شده و چه خواهد شد، به مسائل آذربایجان طوری اشاره فرمودید که استنباط میشه طرفدار تجزیه آذربایجان هستید. برای من به عنوان یک ایرانی، از جناب عالی به عنوان یک متفکر، در دنیای امروز که استعمار آمریکاست با یک قطبی شدن دنیا میکوشه ما رو تیکه تیکه کنه و بخوره، سوالم از جناب عالی اینه: آیا شما طرفدار تجزیه آذربایجان هستید یا خواهان تمامیت ارضی ایران؟ سپاسگزارم آقای دکتر. هر شبه که خیلی ممنون. در اولا یک مسئله ای رو عنوان کردن که من به هیچ وجه به اون صورت نگفتم، این که زبان فارسی بهتر از زبانهای دیگه است، من یه همچون اعتقادی ندارم. من هرگز نگفتم که من آقا اجازه بدین دیگه. من نگفتم زبان فارسی بهترین زبانه. عرض کردم شعر در زبان فارسی بیشتر از هر زبان دیگه میه و هر کس میگه غیر از اینه خوشو عنوان کنه. آقای جهانگیر شما سرتون فرمودین، اجازه بدین ایشون جواب بدن. زیبایی و موسیقی بودن زبان فارسی. سپاسگزارم. هر شبت که آقا من فکر می‌کنم اداره بکنیم جلسه رو تا این که هر شبت که من فکر می‌کنم که اگر بخواین که من نظرمو بگم، که نظر خیلی فکر میکنم قاعدتا شما خواستین که من نظرمو بگم دیگه، اولا تقریبا میشه گفت که این سوالهایی که شما میکنین در طول این دو سه ماه گذشته هر جا که من رفتم از من شده. برای من خیلی تعجب آوره که یه دفعه سوالی که در یک نفر در فرض کنید در یوتوبری در سوئد از من کرده، یا در مثلا آرهوس در دانمارک از من کرده، اینجا در و در جاهای مختلف این شده، در تورنتو هم از من میشه. شاید علتش اینه که انگار اشخاص قسم خوردن ثابت کنن که من تخصصم در شعر و ادبیات نیست، بلکه تخصصم در کار تجزیه کردن ملت ایرانه. اصلا اولین سوالی که اغلب در موارد مختلف از من شده، به جای اینکه به من بگن که تو مثلا این شعر دفو که اینجوری گفتی نباید اینجوری میگفتی، این شعر عاشقانه ای که تو میگی مهمله، حرفی که درباره روایت میزنی مهمله. این خیلی جالبه که من از کثرت صداهای ایرانی در مقطع انقلاب دارم حرف میزنم و میگم که این زبانها همشون مهمن و تو کت من نمیره که زبان آذربایجانی مهم نیست، نمیره که زبان کردی مهم نیست، این نمیره. سر این قضیه شاهرگ منم بزنن، من میگم زبان آذربایجانی زبان مادری منه و منم به مادرم خیانت نمی کنم. ولی اجازه بده، ولی یک مسئله هست، اونم اینه که آیا من میخوام که یه اتفاقی در مثلا برای آذربایجان بیفته، برای یه جای دیگه بیفته، مگه من چه کارم؟ من به تنهایی به عنوان یه آدم چه کارم که حالا بیام اینجا درباره این مسائل فتوا بدم؟ اون چه که از نظر من فوق العاده اهمیت داره اینه که آزادی های خاصی وجود داره در کشور ما
یعنی آزادی هایی که باید وجود داشته باشه در کشور ما، که اون آزادی ها باید طوری وجود داشته باشه که اشخاص بتونن در هر مقطعی که یه دفعه یه حس تلاشی در جامعه پیش میاد از همدیگه متلاشی نشن. به همین دلیل اگر احیاناً گروه های مختلفی که در اقوام مختلفی که در کشور ما دارن زندگی میکنن از هر لحاظ تأمین دموکراتیک داشته باشن، درسته؟ در این صورت زبونش سر جاش خواهد بود، ادبیاتش سر جاش خواهد بود، هیچ گونه به اصطلاح پانهای مختلفی که وجود داره، نمیدونم از پان عربیزم گرفته، از پان ایرانیزم گرفته، پان ترکیزم گرفته، پان امریکانیزم گرفته، هیچ کدوم از اینا وجود نخواهد داشت. مسئله اصلی از آغاز به اصطلاح حرکت هایی که در جامعه ما پیدا شده مسئله دموکراسی بوده. به نظر من اگر این دموکراسی تضمین بشه، هرگز فکر نمیدونم این جدا بشه اون یکی جدا بشه، هرگز به ذهن کسی خطور نخواهد کرد. جای تأسف هست که در اغلب موارد اینو میارن در کنار مسائلی از نوع تجزیه میذارن. من اولا وکیل و وصی و قیم مردم آذربایجان و مردم ایران به طور چیز نیستم. تنها چیزی که میتونم بگم اینه که مردم خودشون میدونن که باید چه کار بکنن. من یه نویسندم، تاریخ اینو انتخاب کرده برای من که به فارسی مطلب بنویسم، برانم به فارسی مطلب مینویسم. یکی از نویسندگان فارسی زبون هستم، نویسنده دوست داشتم که به زبان مادری خودم هرچی را که نوشتم بنویسم، حتی اگر زبان مادری من حافظ نداشت، فردوسی نداشت. خب مثلا اهالی نیکاراگوام حافظ ندارن، حالا ما بیاییم بزنیم تو سرشون، نمیتونیم که. در این تردیدی نیست که من این زبون رو یاد گرفتم، ملکه ذهنی من شده. یه زبان دیگر هم یاد گرفتم، اونم زبان انگلیسیه. بعدها زبان ترکی رو هم سعی کردم یاد بگیرم، بدن این که به من اجازه نداده بودن که زبان ترکی رو یاد بگیرم و اون هم یاد گرفتم. زبانها همشون قوی هن. این حرف من نیست، این حرف نوم چامسکیه. شما نمیتونین بگین که این زبان ضعیفه اون یکی قویه. برای این که شما بفهمین که چقدر قویه، ترجمه کردی تصویر هنرمند در جوانی جیمز جویس 10 برابر بهتر از تصویر ترجمه فارسی همون کتابه. کردیشو من دادم دوستان کردم، مقایسه کردم، بدن این که میخواستم یه قطعه، یه دو چند قطعه از اون رو بردارم در همین رمانی که چاپ کردم بذارم. زبانها قابلیت عجیبی دارن، کل فرهنگ جهان رو میشه که در زبانهای حتی ناقص ریخت، کلمات و ساخت به وجود آورد. و مشکل اصلی در اینه که شما اینو میبرین به یک مقطعی از حاد بودن، درسته؟ که در اونجا میخواین که اشخاص با شاهرگشون به یه صورتی دیگه هم بازی بکنن، درسته؟ من فکر میکنم که حرف شما کاملا یک حرف سیاسیه و من هیچ قدرتی رو تا به امروز در ایران ندیدم که با حرف شما مخالف باشه. همه قدرت ها با حرف شما موافق بوده. آقای دکتر برهنی، به ادبیات امریکای جنوبی اشاره داشتین، اگه امکان داره یه نقد کوتاهی در رابطه با تاثیر این ادبیات جهانگیر بر ادبیات ایران به خصوص رمان فارسی محبت کنین و گفته باشین.
خیلی ممنون. گاهی از ادبیات آمریکای لاتین به عنوان ادبیات به اصطلاح رئالیسم جادویی صحبت میشه. اگر 3-4 اجازه بدین که من تصویر بدم از ادبیات آمریکای لاتین، این قضیه در ارتباط با کشور خود ما معلوم میشه. اونم اینه که وقتی که در آغاز 100 سال تنهایی یه عده میرن و یه چیز خیلی درخشان و اینا رو میبینن و فکر میکنن که این طلای سفیده و در 15 صفحه بعد معلوم میشه که طلای سفید نیست بلکه یخه، یه اتفاقی میفته که این اتفاق پیش علمیه، یعنی قبل از علم این اتفاق میفته. در اتفاق پیش علمی معمولا شما معلول رو قبل از علت میبینید. وقتی که دهاتی های بیل میرن و اون دستگاهی رو بر میدارن و میرن در بیل میذارن و بعد تقدیس میکنن و فکر میکنن که یه امامزاده درست کردن و فقط در صفحات بعدی معلوم میشه که این یه دینام برق آمریکاییه که به تصادف در یه جایی گذاشته شده و بعد آمریکایی‌ها میان دنبالش و دینام برق رو بر میدارن میبرن، در نتیجه مردم امامزادهشون از دستشون میره. اینجا هم معلول قبل از علت گفته شده. به همین دلیل رئالیسم جادویی رئالیسمی مختص جاهایی که در اونجا ناموزونی به وجود اومده. تاریخ اروپا تاریخ پریود هاست، پریود هایی که به دنبال هم اومدن. بعضی ها سعی کردن که این پریود ها را حسب بکنن تا اینکه به تاریخ به صورت هستی شناختی نگاه بکنن، مثل نیچه. در نتیجه تاریخ غرب رو از حوزه های مختلف انتخاب کردن و اون انتخابی که کردن انتخاب بینشیه، انتخاب تاریخی نیست، انتخاب هستی شناختیه، انتخاب به اصطلاح در طول زمان نیست. اون انتخابی که اونجا اتفاق افتاده اتفاقا در کشور ما و در اغلب کشورهای دنیای سوم قرار گرفته به اصطلاح اتفاق افتاده. ما از یه طرف در اطراف مثلا یوسف آباد، من در این کتاب جدید نشون دادم، همون طرفای گلستان پنجم که ماشینا همینطور میان رد میشن و به طور کلی یه بخش نسبتا پیشرفته شهر هستش، شما کافیه که در حدود مثلا 600-700 قدم، یعنی نیم کیلومتر، شما برین پایین و به طرف شرق، یعنی در فاصله مجیدیه و بنی هاشم، شما گتو خواهید دید، در واقع گوت ها را خواهید دید. در یوسف آباد یه قسمت هایی هست که این گوده. شما لازم نیست که مثلا برین جنوب شهر تا اینکه مثلا از دروازه غار سر در بیارین. اتفاقا این شهردار جدید یه مقدار این دروازه غار و اینا رو حذف کرده در بعضی موارد از جنوب شهر، ولی در بخشی از چیز شمال شهر این تیکه ها مونده. در نتیجه ما هم گتو داریم، هم ماشین های آخرین سیستم رو داریم که از برکت پول نفت و از فروش دارایی کشور اینا دارن همینطور برای خودشون تو خیابونا روونن. از طرف دیگه سالها و سالهاست که ما میخواییم یه مترو داشته باشیم و نمیتونیم داشته باشیم. از طرف دیگه شما میبینین که تعداد روشنفکرانی که ایرانی ها در ایران دارن و در خارج از ایران دارن
از تعداد روشنفکران همه کشورهای عرب، همه پاکستانی ها و هند به اون جمعیت زیاد به مراتب بیشتره. ولی هنوز که هنوز یکی از چیزهای وحشتناک که در کشور ما هست بیسوادیه. بیسوادی از کشور ما به اصطلاح رخت بر نبسته. چرا؟ تاریخ ما یک تاریخ ناموزونه. بخشی از تاریخ ما در عصر پیش علم سیر میکنه. در این حال ما اشخاصی داریم که ذهنیتشون خیلی خیلی روشنه، کتابهای دنیا رو خوندن، رفتن مثلا یه دفعه در فیزیک اتمی خونده، طرف فیزیکدان درجه یکیه، ریاضیدان درجه یکیه، در جاهای مختلف. الان تمام بیمارستانهای آمریکا رو نگاه کنین ببینین که اغلب اطبای ایرانی هستن. خب از یه طرف اونجوری شو داریم، از طرف دیگه خب گرفتاری های وحشتناک چیزو داریم که بیمارستان های ایران مال اطبای پول داره و شما برای این که وارد یه بیمارستان که میخواییم بشین، طرف میگه که اول پول بده بعد وارد شو. این واقعیت. و سیستم بهداشتی ایران یک سیستم عقب مونده ای. این ناموزونی تاریخی ماست. از یه طرف شما تعدادی آدم دارین که در دوران پست ساینتیفیک، یعنی در به اصطلاح پسا علم دارن زندگی میکنن، مدام سر و کارشون با مسائل تکنولوژیک، مسائل سیبرنتیک، مسئله نمیدونم اینکه در اینترنت اینو گفتن، نمیدونم من چی به ذهنم رسیده در عرض 5 دقیقه. این خیلی جالبه که من کتابمو در ایران که صنعت چاپ فوق العاده قوی هم داره، در ایران کتابی رو که نباید سانسور بشه، بدانین که نه چیز خلاف به اصطلاح مذهب داره، نه خلاف سیاسی داره، نه خلاف سکس داره، تنها بدانین که اسم من رضا براهنیه، در طول این یک سال گذشته من کتابمو نتونستم چاپ بکنم، آوردم دادم در سوئد، در عرض 7 روز آقای مسعود معافان کتابو چاپ کرد، داد به من، منم آوردم اینجا گذاشتم. چرا؟ بدن این که اصلا ما تصورمون به طور کلی از خودمون هم جنبه ناموزون داره. تاریخ اروپا استثناست. قبلا گفته میشد که تاریخ ما استثناست، یا تاریخ کشورهای شرق استثناست، تاریخ شوروی میگفتن که استثناست، نه خیر، تاریخ غرب که استثناست. 200 میلیون نفر، 300 میلیون نفر آدم با اون امکانات تدریجی حرکت کردن اومدن و تمام کسانی که خواستن که کار جدی فلسفی بکنن، نیچش یکیش، هایدگرش یکیش، سارترش یکی دیگه، آقای دریدا یکی دیگه، نمیدونم میشل فوکو یکی دیگه، آقای برخس یکی دیگه، اینا همشون اومدن گفتن توف بر این تاریخ اینجوری سیستماتیک و ما میخواییم که این سیستم تاریخی رو به هم بزنیم و به یه چیز دیگه به اصطلاح نقد بزنیم. اون چیزی که خواستن به اون نقد بزنن این درهمامیختگی زبانها، درهمامیختگی ذهنیتها، درهمامیختگی هستیهای مختلف بوده. به همین دلیل هیچ وقت توی بازم تو کت من نمیره که مثلا یه دفعه اون چه که از نظر شعری یا از نظر نقد ادبی یا از نظر رمان بنده می نویسم از نویسنده اینو من فرانسوی یا آلمانی سطحش پایین تر باشه یا عقب مونده تر باشه. اینکه عقب مونده اتفاقا در این جور موارد تعدادی از کسانی هستن که خیلی هم پیشرفته به حساب میان. الان نمیشه دیگه از مارسل پروست درس رمان نویسی یاد گرفت. الان نمیشه دیگه توماس مان رو جلوتون بذاریم و بگین که آقای توماس مان چیز کرده. چرا؟ شما میایین به برخس. برخس یه قصه ای داره که فکر میکنم 1938 چاپ کرد، اسمش هست اکبار تلون و اوربیس ترتیوس. اسمش این برخس جغرافیای قصه شو به این صورت تعیین میکنه، میگه که یک قلمرویی، یه
دایره المعارفی به من نشون دادن که فقط یکی از جلدهاش فلان جا بود و اینجوری اهمیت داره و من سعی کردم که اینو پیدا کنم و بعد معلوم شد که در یکی از نسخه ها این مطلب اکبار نبود و در یکی بود و اول یه مقدار این نوع مسائل میگه و بعد جغرافیای اکبار و طولون رو برای ما مینویسه. این جغرافیای اکبار و طولون کجاست؟ من یه دقتی کردم دیدم عجیبه. جغرافیای اکبار و طولون خودش میگه که این ورش خراسونه، اون ورش عراقه، اون ورش ارمنستانه و آسیای صغیره، وسطش جغرافیای طولونه. خب این جغرافیای طولون میشه آذربایجان. من دیگه نگاهی کردم دیدم که عجیبه، این از جایی صحبت میکنه که مثل این که مربوط میشه به ما، درسته؟ طرف جغرافیای خودش رو در یه جایی قرار داده که فکر میکنه که مکتومه، به دنبال جاهای مخفی تاریخی ماست. وظیفه ماست که بگیم که اون جغرافیا و اون تاریخ مخفی که اون دنبالش هستش منم. میدونی؟ زبانهای منه، فرهنگهای منه، تمام منطقه است، درسته؟ و ما میبینیم که خب آقای برخس چه کار کرده؟ تمام پست مدرنیسم در رمان نویسی رودوش آقای برخسه. نگاه کنیم به پست مدرنیست های خیلی خیلی گنده دنیا، مثل جان بارث، مثل توماس پینچن، درسته؟ مثل فوئنتس. خب همه اینا استاد اصلیشون کیه؟ اروپایی نیست؟ متأثر از اروپا نیست؟ برخس اصلا متأثر از اروپا نیست. برخس متأثر از شرق، متأثر از چین و خاورمیانه است. تمام آثارش اینو نشون میده. الفش عملا همین رو نشون میده. باغ و گذرگاه های پیچاپیچ همین رو نشون میده. سه تا از درخشان ترین قصه هایی که نوشته شده. خب طرف اومده ذهنیت پست ساینتیفیک، یک به اصطلاح مرکز پیش علمی گشته سعی کرده که پیدا بکنه اون چه که از در ذهنش از زبانهای مختلف میگذشته، اینو نسبت داده به یه جایی که قبلا معلوم نبوده. حالا 40 سال بعد یه آدمی پیدا شده و میگه که آقا این جایی که تو میگی اینجا منم. یا مثلا در مورد 1001 شب اومده، باز هم میرم طرف برخس، میگه که اسم کتاب رو گذاشتن 1001 شب، ترجمه است از الف لیلت و لیلت، درسته؟ 1001 لیل. خب لیل چیه؟ ما به این قضیه توجه دقیق نمی کنیم که لیل چیه. لیل شب نیست، اصلا به اون معنی نیست. لیل اسم زن اول حضرت آدمه، قبل از حوا. در نتیجه الف لیلت و لیله به معنای 1001 زن کشته شده است. 1001 زن قرار بوده کشته بشه، یکی اومده قصه گفته و اون 1001 زن نمردن. خب اینا کی میاد و بررسی میکنه؟ آقای برخس رفته کشف کرده که بله در بعضی از متون عهد عتیق لیلیث به معنای شبه. شعری پیدا کرده در یه جای دیگه از دنت گابریل روزتی، شاعر قرن 19 انگلستان، که در شرح به اصطلاح لیلیثه. خب زنهای مخفی و مکتوم نگه داشته شده در تاریخ و در پیش تاریخ در اسطوره ها، درسته؟ از اعماق این اسطوره ها شروع کردن به دیالوگ داشتن با اشخاصی که دنبال این نوع مفاهیم با ذهنیت
اون سوی علم با ذهنیت، چون با علم و مدرنیزم و گاهی مساوی میگیریم، با ذهنیت پست مدرن طرف پا شده و رفته اونجا رو کشف میکنه. این کشف در 100 سال پیش عملی نبوده. به همین دلیل اون چه که ما از گذشته کشف میکنیم مال اون دورانیه که در اون دوره اون گذشته کشف میشه. به همین دلیل نمیشه گفت که لیلیت حتما زن حضرت آدم بوده. نه، لیلیت هم زن حضرت آدم بوده، درسته؟ و همون زنی بوده که برخس کشف کرده و همون حرفیه که الان ما درباره 1001 شب به عنوان 1001 زن که کشته نشدن بدن این که یک زن انتخاب کرد که از طریق قصه گفتن، از طریق روایت اون گزلیکی رو که بعدها راوی بوفکور به دست گرفت و اون دوتا زن رو کشت و قبلن زنهای مختلف در پیش از شروع به اصطلاح 1001 شب کشته می شدن، درسته؟ اونو متوقف بکنه. در نتیجه یکی از معانی روایت این میشه. روایت تعریفش اینه که جلوی کشتن زن رو بگیری. بدانید که بزرگترین سندی که در اثر آثار ادبی وجود داره و مربوط میشه به چیز، یکی لیلیفه، درسته؟ که از تورات حذف شده، این جالبه. و یکی همین عقیده است که از 1001 شب حذف شده. و ما کی میتونیم اینا رو کشف بکنیم؟ در دورانی که الان هست. به همین دلیل اون داده ها فقط مال اون آثار نیست، اون داده ها مال آثار عصر ماست و ما اونا رو میریم با کشف اون چیزها از گذشته، یعنی زمانها. ببخشید و حضورشون که مثلا با صحبتاشون با اشعارشون و مثلا بخشی از نوشتشون، آخرین نوشتشون مثلا امشب تو اینجا حضور پیدا کردم. من سوالم اینه راجبه اون بخش اول همین آخرین رمانتون که دو قسمت خونی، قسمت اولش من فکر میکنم نظرم اینه که شما خواستی پیام اون رمانتون رو بالاخره به ما بگیم. من یعنی پیام اینجور گرفتم که شما اون قسمتی که آزاد خانم مثلا ظهور پیدا میکنن و میان پیش مثلا کاراکتر اصلی رمانتون، اونجا شما میگید یعنی وضعیت نویسنده‌های ایران و کلا وضعیت روشنفکرای ایران رو میخواید توصیف کنید که اینکه تو چه بحرانی الان گیر کردن و بالاخره دست به دامن کی باید بشن. این شما تو اونجا مثلا اینو گفتید که از زبان آزاد خانم که مثلا اینو گفت که این مثلا شخصیت‌های رمان هستن که باید به داد نویسنده‌ها برسن، یعنی اینو شما چیز کرد. من مثلا سوالم اینه که بالاخره آیا این نتیجه یه دور تجربه نیست که تلاش نویسنده‌های ایران یا تلاش روشنفکرای ایران تو مثلا زمان بعد از اینا تو حکومت جمهوری اسلامی که واسه آزادی بیان مبارزه کردن، واسه مثلا سازمان دادن انجمن نویسندگان تو ایران تلاش کردن، این تجربه مثلا به شکست انجامید و الان بخشی از نویسنده ها خارج کشور اومدن مثل جمله عباس معروفی و نویسنده های دیگه یا کلن روشنفکرهای ایرانی که تو ایران این تلاش ها رو داشتن. بعدش این نتیجه‌گیری رو آیا این درست به نظر میسته که شما تو این آخرین رمانتون دارید این تصویر رو میدید که بالاخره نویسنده های ایران دلیل اصلیش اینه که بالاخره به مسائل مشکلات مردم نپرداختن؟ یعنی که تو شما تو رمانتون چرا دست به دامن چیز میشید؟ مثلا میگی بالاخره مشکل نویسنده رو یا سانسور رو، یعنی که کتاب چاپ نمیشه، یا بالاخره این مشکل مادی رو به عنوان یه انسان تو اون جامعه داره، چرا صحبت از اون مشکلات مادیش نمیشه؟ یا بالاخره بخش اعظم مردم ایران، کارگرای ایران، صحبت تو این که کاراکتر اصلی چیز باید از اون دنیا بیاد ظهور پیدا کنه. خب علتش اینه که من ادبیات کارگری نمی‌نویسم. اگه شما خواستین تشریف بیارین بنویسین، آقای معروفی هم بیان بنویسن. یه واقعیت، من ادبیات آزاد خانم رو می‌نویسم. من می‌خوام که یک زن بلند شه و کمک کنه به من. شما مگه با این مخالفی؟ مگه نصف مردم ایران که زنن اینا پاشن مخالف کمک کنن؟
شما با این موافقی یا مخالفی؟ من دوست دارم که زن توی رمانم کمکم کنه. من دوست ندارم که یه آدم دیگه بهم کمک کنه. این تصور من از دنیاست. خرابه. نصف جمعیت دنیا رو من میخوام بهم کمک کنم. و اسمش هم آزاده خانم. اون اومده به کمک من. شما میخواین اون کمکم از دست من بگیرین؟ کس دیگه که نیست؟ درسته؟ از توی اون ور دنیا اومده، درسته؟ این همون لیلیته. اومده که مرده باشه، مرده باشه. بعضی مرده ها به اندازه هزار تا انقلاب ارزش دارن. زنده و آخر مشکلاشون شما هیچ کاری نداشتید. میگم رفت سراغ مولانا. من که میدونم که اصلا در عمرم مشکل نداشتم. همش بی اشکال زندگی کردم. یه نکته دیگه هم این که گفتید کتابی رو که به سر همین آخری رو از طریق اینترنت و نمیدونم چی و این صحبت ها بود و اینا به سر راجب ضد مذهب نبوده، نمیدونم ضد سیاست نبوده، ضد حکومت نبوده، به سر چاپ نشون اون یه نوشته ادبی بود. میگم شما راجب صادق هدایت بوفه کورم صحبت کردی، به نظر من آقای سمیه هستم خواهش می‌کنم یه نکته رو سال بعدی میریم. باشه، یه بخه بوفه کور و صادق هدایت به خاطر اینکه علیه ارتجاع و بسا چیزایی که تو جامعه اون موقع 50-60 سال پیش نوشت رو به این خاطر منظرم مردمی شد و الان نوشتهاش هم تاپ تو دنیا یا تو خود ایران و از جمله توپ مرواری که مثلا یکی از نشریات اینجا چاپ کرده بود و اینا هنوز هم ممنوعه کتاباش. میگم شما نظرتون زده اصلا راجبه اونا یه نویسنده که زده مذهب بنویسه، مذهبی که مردم الان باش مواجه هستن روزمره دیگه تو زندگیشون، این دیگه صرفا سیاسی نیست، تو بسا غذا خوردنش، تو زندگیشون، تو رمانشون، نظرتون راجع به این مسئله؟ من معتقد نیستم که بوفه کور ضد مذهبه. من معتقد نیستم که بوفه کور ضد مذهبه. من معتقدم که هر کسی که ضد عرب باشه خیلی بده و متاسفانه هدایت و بزرگ علوی و مسعود فرزاد هر سه ضد عرب بودن، یعنی راسیست بودن. و به نظر من ضد راسیست بودن خیلی هم مهم، که اگر یه نفر ضد راسیست، یعنی راسیست باشه، ما با اون مشکل پیدا میکنم. ولی در این حال منم مثل شما معتقدم که بوفه کور یک شاهکاره. بدانی که خیلی چیزها هست که به وسیله کسانی که از نظر سیاسی وضعشون خیلی بده و واقعا از نظر سیاسی عقب موندن، درسته؟ به وسیله اونا گاهی شاهکارهای خیلی خوب هم چاپ میشه. آدم ها لازم نیست که از نظر سیاسی خیلی خیلی پیشرفته باشن تا اینکه بتونن آثار خوب به وجود بیارن. نمونه خیلی خوبش بدین که بزرگ علوی در زمان خودش از نظر سیاسی خیلی پیشرفته بود، درسته؟ ولی شما چشم پایش رو در کنار بوفه کور هدایت نمیذارید. شما چمدان بزرگ علوی رو در کنار سه قطره خون هدایت نمیذاریم. در نتیجه بهتره که ما حوزه ادبیات رو برای خود ادبیات حفظ کنیم، بدن این که اگر شما از طریق مواضع دیگه‌ای شروع کنیم به صحبت کردن، من یه آدمی هستم که از نظر سیاسی حاضرم تا ته با شما برم و صحبت کنم. ولی میدونید ما باید در شرایط مساوی صحبت بکنیم. شما میتونید به من هی بگین که این ور ضد مذهب، اون ور ضد مذهب و فلان اینا، ولی یک مسئله رو شما نمیتونی از ذهن من خارج بکنی، اونم اینه که هرگز در ایران شما جرأت نمیکنی یه همچون سوالی رو بکنی، ولی من میتونم در ایرانش و اینجاش هم جوابش بدم. با تشکر از حضورتون راجبه این مشخص راجع به شعر میخوام بگم. توی 50 سال گذشته ایران شعر معاصر بود. سوال دارم خدمتون، شما عنوان کتابتون هم هست که چرا دیگه نیمایی نمی‌نویسین یا فکر نمی‌کنین یا خلق نمی‌کنین، یه دلنگرانی رو اینجا میاره از این نظر که تو مخاطبتون که مردمن، مردمی که به طور مشخص الان ناهمزمانی
کیفیتشون رو هم مقدار توضیح دادین. یه فاصله خیلی 50 ساله طی شد تا ما با شعر معاصر آشنا بشیم. یه بخش کوچکی از مردم غیر روشن فکر، مردم عادی که میتونن کتاب بخونن، ولی این رابطه صمیمی ایجاد نشد بین شعر که به طور کلاسیک وجود داشته بین مردم. تو گوشه بچه موقعی که به دنیا میامد شاهنامه خونده میشد، ولی شعر معاصر نرفت تو تاقچه های هر خونه. این ماجرای جدیدی که یا این دیسکورس جدیدی که شما مطرح میکنین به لحاظ فرم، به لحاظ استتیک، انگار باز یه دره عمیق‌تر و وسیع‌تر رو ایجاد میکنه بین مردم عادی که عادت داشتن شعر بشنون و هنوز خون نگرفتن به شعر معاصری که نیمایی بود و حالا کلاسیک شد و سنتی، و این ماجراهایی که جریان استتیک شما میافرینه. این رابطه رو چجوری میبینین، این فاصله عمیق رو؟ بله، خیلی ممنون، خیلی سوال دقیقیه. هر شبت که من فکر میکنم که شعر معاصر ایران با کسانی که خواننده های شعر هستن، گرچه نه به اندازه حافظ و سعدی و فردوسی و خیام و بابا طاهر و اینا به مردم نزدیک نیستن، ولی در این حال پرفروشترین کتاب های شعر این 30-40 سال گذشته کتاب هایی بودن که مال، فرض کنید که فروغ فرخزاد بوده، مال شاملو بوده، به یه طریقی حتی میشه گفت که شعرهای اخوان بوده، گرچه پیچیدگی های خاصی هم شعرش داشته، و حتی برای خود من خیلی جالبه که این شعر دف که من اولین باره که برای یک جمعیت با این تعداد میخونم، شاید یه بارم در برلین تقریبا برای یه همچون تعدادی خونده باشم، ولی دف یکی از شعرهای خیلی معروفه در ایران و چندین بار در جاهای مختلف چاپ شده، ولی در این یک مسئله، یه مسئله خیلی خیلی جدی هست. شعر انگلیسی هم بین مردم انگلیس نرفته، شعر آمریکایی هم بین مردم آمریکا نرفته، این یک واقعیته. شعر فرانسه هم بین مردم فرانسه به اون صورت نرفته. آیا این نقص شعره؟ نقص اون ارتباطه؟ به نظر من این نیست. به نظر من شعر به طور کلی ماهیتش یه جوریه که خصوصیه. ممکنه که این حالت خصوصی نسبت‌های مختلف وجود داشته باشه. یعنی مثلا فرض کنید که شعر فردوسی رو نقال‌ها هم ممکنه بگن. شما می‌دونید که حتی نقالا موقعی که فردوسی رو میخونن گاهی عیناً فردوسی رو نمیخونن، بلکه از نقالهای دیگه‌ای که هی آوردن چیزای مختلف وارد کردن میخونن. در نتیجه شما نمیتونین بگین که فرض کنین فردوسی است که این ارتباط رو با شنونده شعر برقرار میکنه. اولا همه اسطوره ها اون تو هن. درسته؟ این قدرت رو داشته که این اسطوره ها رو جمع‌آوری بکنه. چندین ملیت توش مطرح میشه که همیشه به اصطلاح در بستر تاریخ ایران اینا مطرح بودن، مثل فرض کنید ایرانی ها، اعراب، ترک ها، رومی ها. خب اینا همیشه در این به اصطلاح بساط شطرنجی که تاریخ ایران روش به اصطلاح بازی میشد، اینا همیشه حضور داشتن و فردوسی این قدرت رو داره
که اینا رو در یه جا جمع کرده باشه، ولی شما اینو باید در نظر بگیرین که نقال با یه مخاطب حرف میزنه و اون مخاطب اگر شما شعر فردوسی رو به اون صورت شروع کنیم بخوندن، ارتباط برقرار کردن او به اون صورت ممکنه که عملی نباشه. نقال از خودش مایه میذاره، یعنی اونو تبدیل میکنه حتی به یک روایت دیگه ارتباطی بین مردم و دیگر. در مورد حافظ و اینا، یه بخشی از این شهرت حافظ مربوط میشه به دورانی که حافظ رو شروع کردن به چاپ کردن و در طول این 100 سال گذشته، 150 سال گذشته است که حافظ به این شدت و حدت بین مردم رفته، هم از طریق تفعل و هم از طرق دیگه. میدونین که ایرانی‌ها خودشون درسته که زرتشت رو داشتن، ولی زرتشت به زبان فارسی که حرف نزده. ایرانی‌ها پیغمبر ندارن، یعنی به این معنی که پیغمبری به زبان خودشون، به زبان فارسی پیغمبر ندارن. وقتی که حافظ اومده به این صورت شروع کرده و حرف زدن و دیدن که حرفایی میزنه که به اصطلاح به این صورت هیچکی قدرت این رو نداره که این حرفا رو بزنه، اومدن بهش لقبی رو دادن که در واقع یک نوع لقب پیغمبرانه است. لقب که دادن لقب لسان الغیب بوده، مردم خودشون اومدن و این لقب رو دادن. و لسان الغیب لقبی نیست که مثلا یک کسی اومده باشه به صورت تحقیقی به او داده باشه. این خیلی مهمه که یک چیز درونی ایرونی رو که ایرونی شخصاً به عنوان یک ملت رنج می برده از این کمبود، به قول دریدا این لک، کمبودی که به اصطلاح وجود داره، اینو اومده جبران کرده. جبرانی که کرده زبان حافظ بوده. ولی در این حال بیایم اگه جلوتر ببینیم که الان تولدی دیگر فکر میکنم که در حدود بیش از 1,000,000 نسخه چاپ شده باشه. تا شعر الیوت رو هنوزم موقعی که چاپ میکنن 5,000 تا چاپ میکنن. میتونی نگاه کنی 10,000 تا چاپ میکنن. بیشتر به تعداد دانشگاه های دنیا و کالج های دنیا چاپ میکنن. یعنی شعر جدی دنیا، پرفروشترین کتابی که تا سال 1979 در شعر انگلیسی چاپ شده بود، شعر زوزه آلنگنزبرگ بود که اون موقع تعدادی که داده بودن 375,000 نسخه بود. در شعر فارسی، شعر فروغ فرخزاد بیش از این تعداد فروش رفته، شعر شاملو بیش از این تعداد فروش رفته. البته از اینا شما یه ذره بیاین پایین تر، یعنی خیلی هم بیاین پایین تر، شعر مشیری هم شاید مثلا صدها هزار نسخه فروش رفته باشه. و از این بیایم پایین تر دیگه میرسیم به اشخاصی که ای کاش فروش نرفته بود، مثل مهدی سهیلی و این قبیل اشخاص. ولی این که به من میگین که ممکنه که این کاری که شما میگین و ممکنه که ابداع به حساب بیاد، ولی باز هم یه دره وسیع تری رو بین خواننده و گوینده شعر ایجاد بکنه، من فکر میکنم که اگر درست نگاه بکنیم به بخشی از این ابداعات ممکنه که اینطور نباشه. من در یه دوران در طول 17 سال گذشته هرگز این اجازه رو پیدا نکردم که برای یک جمع 100 نفری در مملکت خودم شعر بخونم. من اگر اجازه میدادن که دف رو از تلویزیون اجرا بکنم، من تیراژ دف رو میرسوندم به 500,000 و اون دره رو پر میکردم. چیزی که حد فاصل، به اصطلاح فاصله ایجاد کرده، دره ایجاد کرده بین من و خواننده‌ام سانسوره. قاعدتا باید این سانسور از بین بره. صدای آدمای دیگه هم شنیده نشده. اتفاقا
شعر شاملو به دلیل صدایی که شاملو روی شعرهای دیگران گذاشته و شعر خودش گذاشته و امکان به اصطلاح پخشش رو پیدا کرده رفته بین مردم. الان 4 ساله که ما در یه استودیوی صدای بنده رو ما رفتیم و ضبط کردیم و اجازه ندادن که بیاد بیرون. این البته به این معنی نیست که یه دفعه آقای شاملو در جای کوتاه اومده. یکی از غیرتمندترین نویسندگان و شعرهای ایران احمد شاملوز. ولی در این حال هر کسی یک زمینه خاصی رو برای آفرینش خودش درست میکنه که اون از اول عادت داده که این شعرها به وسیله او خونده بشه و خب کسی که در تالار وحدت یا تالار رودکی سابق نشسته به من این اجازه رو نداده، به رغم اینکه شعر عرضه شده بهش تا بخونیم. حتی مثلا از یه شعری که آقای نوری برداشته خونده از اونم اسم منو حذف کرده. ما 10 دقیقه دیگه وقت داریم داشت. من خواهش می‌کنم شما سوالتون رو بکنید، بعدم آقای فرهنگ آخرین سوال خواهد. این 2 سوال آخرین. هم آقای دکتر برانی، هم از شعرخوانی شما، هم از قصه خوانی و هم از گفتار ادبی شما خیلی لذت بردم، استفاده کردیم، تشکر می‌کنم از شما. در گفتار ادبیتون به طور کلی از دوره بندی صحبت کردید و مثالی که آوردید دهه 40 و دهه 60 بود و توی این دوره ها از چند حادثه یا رویداد ادبی و غیر ادبی مهم ذکر کردید که به طور کلی ویژگی های مختلفی را به این دوره های مختلف میدن. حالا سوالی که من دارم اینه که آیا میتونیم از یک ویژگی عمده یا برتر در هر دوره صحبت بکنیم؟ برای مثال در دهه 40 آیا میتونیم ویژگی را یا دیسکورس عمده رو همون گفت دیسکورس ضد دیسکورس غرب زدگی یا ضد غرب زدگی تلقی بکنیم؟ اگر که این فرض رو بتونیم بکنیم، خب در دهه 60 چه اتفاق مهمی رخ داده از این نظر، از نظر فکری، از نظر برتری اندیشه، اندیشه هایی که تولید میکنه، از نظر ایدئولوژی؟ آیا هنوز هم این اندیشه یا دیسکورس ضد غرب زدگی همون عمدگی رو نداره، همون مسئولیت رو برای تولید فرهنگی نداره؟ خب نشریاتی که از ایران میاد، نوشته هایی که از ایران میاد حاکی بر این حقیقت داره و همین خود سخنرانی خود امشب شما که به نظر من یه مقدارم کم لطفی کردین در مورد ادوار براون و مراکز آموزشی خاورمیانه یا دپارتمان های مطالعات خاور نزدیک، که خب شما خودتون اینجا بودین، زندگی کردین قبلا و میدونین که طلبه های بسیار زیادی توی مراکز مخصوص مثالی که شما زدین روی شاهنامه کار کردن، پایان نامه هاشون نوشتن، یه زندگی رو این کار گذاشتن و تا اونجایی که میتونستن این تولیدات فرهنگی ایران رو سعی کردن که معرفی بکنن و همین الان در حال حاضر یکی از پرفروشترین کتاب های شعر در امریکا کتاب ترجمه کتابی هست که از مولوی به عمل اومده همین اخیراً. خب این سوال دوم من اینه که چرا این ضد غرب زدگی یا مثلا این دیسکورس هنوز مقاومت داره، هنوز ادامه میده؟ البته من با شما موافق نیستم. اولا من نگفتم که به اصطلاح ببینید شما از یه مسئله حرف میزنین که خب من دوست داشتم که یه ذره واضح‌تر گفته میشد. اون وچه غالبی که شما صحبت کردین که این وچه غالب در چیز بوده،
در ضدیت با غرب در دهه 40 بوده، اون یک سرش بوده. بدون اینکه من فکر نمی کنم که غرب زدگی آل احمد از کتاب تولدی دیگر ارزشش بیشتره. فکر نمی کنم که غرب زدگی آل احمد اهمیتش از طلا در مس بیشتره. علتش البته این نیست که مثلا مربوط میشه به شخص خود من. مسئله اینه که در طلا در مس اون چه که غرب تا اون موقع میتونسته از لحاظ نقد شعر مسائل رو عنوان بکنه و اون چه که من به عنوان یک شاعر و منتقد میتونستم از ادبیات خودم یاد بگیرم و اینا رو به هم دیگه نزدیک بکنم، اونجا این صورت گرفته. یکی از کارهایی که من یادمه که آل احمد در جهان نو با من همکاری میکرد، من اون یه کتاب، بخشی از کتاب در خدمت و خیانت روشنفکران رو داد به من که من اونجا چاپ کردم. من در همونجا یه مقاله‌ای چاپ کرده بودم به اسم تجربه و مسئولیت شاعرانی، همچو عنوانی داشت. آل احمد اومد به من گفتش که رئیس، ما با این قدر